برسری سیاسی هفته شماره نهم، دشت بی فرهنگی، قسمت اول. گلادیوهای پارسی یا همان بازماندگان شبکه بدامن با اهدافی خاص در زمان و مکانهای خاص مقدسات شیعه را مورد اهانت قرار می دهند. وقایع مشابه را باید به درستی تحلیل کرده. از این رو لازم است عقبه سیاسی و پشت پرده امنیتی این هتاکی ها را برملا کنیم. خرداد 95 بود که یک عکس جنجالی خشم مردم ایران را برانگیخت. رسانه های اصلاح طلب سراسیمه مشغول پاک کردن سابقه فرد هتاک بودند. فرد هتاک، شادی صدر، ضد انقلاب خارج نشین، یار دیرین فائزه هاشمی و دبیر بخش حقوقی روزنامه زن بود. روزنامه‌ای که با مدیر مسئولی دختر پرحاشیه آیت الله پا در عرصه مطبوعات نهاد. اواخر دهه 70 دورانی است که سابوتاژ فرهنگی در دستور کار بازماندگان شبکه بدامن قرار داشته. شما فمینیست هستید؟ بله. توضیح میدید راجبش؟ ببینید، اولا من خودم رو فمینیست اسلامی میدونم. روزنامه فمینیستی و اصلاح طلب توسط فائزه هاشمی رفسنجانی تأسیس می‌گردد. سردبیر این روزنامه مسعود بهنود به تأسی از استاد خود مجید دوامی، یکی از عناصر اصلی شبکه بدامن در دوران پهلوی، برای این روزنامه زرد نام زن را انتخاب می‌کند. حضور او در شبکه سیاسی مطبوعاتی بدامن باعث شد تا وی مدارج ترقی را به سرعت طی کند. بدامن یکی از نخستین پروژه‌های گلادیوهای پارسی بود که در چارچوب همکاری اینتلیجنس سرویس و سازمان نوبنیاد سیا شکل گرفته. با توجه به نفوذ دیرینه روباه پیر در ایران، شبکه حرفه‌ای اشخاص و منابع MI6 به همراه بودجه هنگفت سیا بدامن را هدایت می‌کردند. مسئول بدامن در ایران شاپور ریپورتر بود که خود تحت امر لرد ویکتور روچیلد هدایت می‌شد. بدامن گروه وسیعی از نویسندگان و روزنامه نگاران و ده‌ها نشریه، مجله و روزنامه و انتشارات را در خدمت داشت. مجید دوامی به همراه داریوش همایون، ایرج نووی و ناصر خدایار در شمار اولین کسانی بودند که جذب شاخه تبلیغاتی این شبکه شدند. دوامی همزمان با اوجگیری انقلاب اسلامی ایران و افشای فراماسون بودنش ابتدا به فرانسه گریخت و سپس در خدمت سازمان سیا قرار گرفت. دوامی رفت، اما شاگرد برجسته او مسعود بهنود، عقل منفصل فائزه هاشمی در ایران ماندگار شد. مسعود بهنود کهنه سرباز بدامن در سال 1300 فیروز بهرام و البرز سپری کرده. او زیر نظر افرادی چون مجید دوامی، عبدالله والا، محمود رجا، پرویز نقیبی و مهشید درگهی به آموختن فنون روزنامه نگاری مشغول شد. انتخاب و پذیرش بهنود به عنوان عضو تحریریه آیندگان و اشتغالش در مقام دبیر سرویس سیاسی این روزنامه، شائبه پیوند او با محافل قدرت به ویژه با سران آژانس یهود ایران را در اذهان همکارانش تقویت کرد. چرا که آن روزها کسی در صهیونیستی بودن روزنامه آیندگان تردیدی نداشت. با رفتن صالح یار از روزنامه آیندگان، مسعود بهنود 21 ساله به عنوان سردبیر آیندگان منصوب گردید. بهنود در دوران پهلوی توسط محمود جعفریان، یکی از اعضای شورای عالی مطبوعات داخلی ساواک، او توانسته بود به روابط گرمی با کارگزاران پهلوی دست یابد. بهنود تا اواسط سال 57 مدافع بیچون و چرای رژیم پهلوی بود و به هر قیمت و در هر شرایطی از آن دفاع می کرد. اما به توصیه گلادیوهای پارسی در روزهای بحرانی شهریور 57 به صورت ناگهانی تغییر موضع داد. بهنود علیه دو تن از نظریه پردازان و سیاست گذاران فرهنگی رژیم پهلوی، یعنی محمود جعفریان و پرویز نیکخواه، اعلام جرم کرده. این دعوای زرگری ناجی حیات مطبوعاتی بهنود در روزهای پس از انقلاب اسلامی شد.
دهه 70 اوج فعالیت‌ها و شبکه‌سازی بهنود است. مسعود بهنود پیش از آن که به قلم ساده و داستانیش معروف باشد، به شامه تیزش در شناخت قدرت‌های موجود و سعی در نزدیکی به آنها شهره است. بهنود به تدریج خود را به دختر پرحاشیه آیت الله نزدیک می‌کند. اساساً در پروژه نفوذ از دیرباز تا کنون سرمایه گذاری بر روی فرزندان مسئولین همیشه در صدر اولویت‌های سرویس‌های بیگانه قرار داشته است. خب حادثه بزرگی داشت اتفاق می‌افتاد. در این شب وقتی قطعی شد، احسان از پاریس من تلفن کرد آقای دکتر نراقی و به من گفتش که مثل این که داره قطعی میشه خاتمی. گفتم که به نظر اینطوری میرسه که آره، بالاخره مردم پیروز شدن و اینا. گفتش که دختر جوان داره. گفتم یعنی چی این حرف؟ گفتن نه واقعا میگم دختر دانشگاه رو داره. گفتم برای چی میگی احسان تو؟ بعد خودم کشف کردم، گفتم که ها، یعنی تو دنبال یه فائز هاشمی دیگه میگردی که برایش کتاب بفرستی و به اصطلاح به هدایتش بکنی، احیانا مثلا بورسی هم اگه باشه تعارف بکنی و اینا، به این ترتیب آشنا بشی با خانم. و شروع کردم بهش خندیدن. احسان باهوش‌تر از این بود که نفهمه این حرفو. گفت بله من کارم همینه. فائزه هاشمی در گفتگوی خود با یورونیوز با ذکر خاطره‌ای تلویحاً اعتراف می‌کند پلی میان بهنود و پدر بوده و مسعود در مسائل مختلف از طریق فائزه ذهن مرحوم هاشمی رفسنجانی را مدیریت می‌کرده است. مثلا یه جریان آقای بهنود تعریف کرد که اون قضایای اتوبوسشون که بله. گفتن که مثلا چون آقای بهنود تو روزنامه زن با ما کار میکرد که مثلا بر من تعریف کرده بود، من بر بابا تعریف کرده بودم، بعد بابا حالا اینجوری که آقای من یادم نیست که بابا تماس گرفت، اینجوری که آقای بهنود میگفت مثلا تماس گرفته بودن که خب فائزه گفته که همچین چی بوده، خب چی بوده جریانش، اینجوری ما اطلاعات به بابا میدادیم. در سال 77 بهنود از جن خوب فائزه کمال استفاده را میبرد و سردبیر روزنامه زن میشود. روزنامه موهن و مبتذلی که از هیچ تلاشی برای ترویج بیبندوباری و نیز توهین به احکام اسلام دریغ نمیکند. سرانجام در 17 فروردین 78 روزنامه زن برای همیشه توقیف میشود، اما این به معنای پایان مأموریت بهنود نیست. در طی 8 سال دوره اصلاحات نسلی از روزنامه نگاران در مکتب این روزنامه تربیت شدند که بعدها شاکله مطبوعات اصلاح طلب و نیز رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور را تشکیل دادند. نگاهی گذرا به فهرست خبرنگاران و دستندرکاران رسانه‌های فارسی خارج از کشور به ویژه بی بی سی فارسی نشان می‌دهد که این نام‌ها تقریباً بلا استثناء زمانی جایی از زیر دست بهنود عبور کرده‌اند. برای رسیدن به تحلیلی درست از اقدامات بهنود لازم است اقدامات گلادیوهای پارسی یا همان بازماندگان شبکه بدامن مورد بازخوانی قرار گیرد. اگه می‌خواید از همه این مسائل مطلع بشید در سال 92 با اتاق ما هم باشید. فعالیت‌های بدامن از همان بعد به تأسیس در 2 محور خلاصه می‌شد. محور نخست عملیات نفوذ در نخبگان و مجامع سیاسی و محور دوم عملیات نفوذ فرهنگی و تبلیغاتی است. مسعود بهنود در حال حاضر به عنوان یکی از رؤوس محور دوم مشغول شبکه سازی در جامعه رسانه‌ای کشور و تأمین و پشتیبانی مالی از قلم به دستان مزدور داخلی است. در اواخر دهه 70 مسعود بهنود به علت تشویش اذهان عمومی دستگیر و به حبس محکوم شد. هنوز 6 ماه از محکومیت او سپری نشده بود که با قرار وثیقه 40,000 دلاری آزاد و بلافاصله به همراه همسرش فاطمه حدیدی از کشور متواری و به انگلیس گریخت. فرار بهنود پایان ارتباطات خارجی فائزه هاشمی نبود. روزنامه توقیفی زن اساساً محیط مناسبی برای رشد قارچگونه علفهای هرز فرهنگی شده بود. دشت بی‌فرهنگی ما هرز تمومه علفاش. خوب اگه خوب بد اگه بد مرد دلای آدماش دست من و تو باید این پرده ها رو پاره کنه کی میتونه جز من و تو درد ما رو چاره کنه یار دبستانی من با من و همراه منی چوب الف بر
سر ما، بغض من و آه منی حک شده اسم من و تو رو تن این تخت سیاه.